بودن یا نبودن، مسئله این است. رسیدیم به دختر کردن یا پسر کردن، مسئله این است. این آقا با این آقا در رابطه است، ولی این دختر خانم خوشگل کاری میکنه که آقا پسرمون به رابطه شک کنه. فیلم فرانسوی پاساژ، یه فیلم سرحال محصول 2023. داستان با معرفی قهرمان که به نظر یه کارگردان فیلم و سینما میاد شروع میشه. یه کارگردان سختگیر و پرتلاش که افتری اتمام فیلم برداریش یه اتفاق براش میفته و زندگیش عوض میشه. اون شب به دوست پسرش میگه من یه کمی قرش میدم تو برو خونه. همون موقع با یه دختر مکش مرگ ما آشنا میشه. میگه اسم من فلانه. دختره میگه میدونم کی هستی. یعنی یه جورایی بهش میفهمونه که من تو نخت بودم و تو خیلی آدم خفنی هستی. حالا ببین دختره چه بلایی سر پسر میاره. دختر شیطون بلا پسره رو میبره خونه. راستی قیافه این دختره برات آشنا نیست؟ بله، در بلو گرمترین رنگ است. 10 سال پیش که طفلی بیش نبود خوب درخشید تو اون فیلم. ویدئوی خوبای لزبیان رو از دست نده، کاردشو این بالا میذارم. خلاصه فیلم دختره که بدش نیومده از پسره یکی دو تا حرکت سکسی میزنه که اتفاقا کارسازم میشه و دل آقا گگر رو میبره. بعدم دست به کار میشن. صبح که برمیگرده پسر خونه پارتنرش بهش میگه برو همونجا که شب بودی. خلاصه میزنن به تیپ و تار هم. همه چی هم برمیگرده به شب قبل و خوابیدن با اون دختره. دختره هم دوست پسرش رو جواب میکنه. همه چی آماده است که یکی از بهترین سکسای سال 2023 رو توی این فیلم ببینیم. صحنه‌های سکسی و خوبی که هر از چند سال در سینما اتفاق میفته و وقتی پیش میاد در فیلمی نباید از دستش داد. بعد از این شب طوفانی پسره برمیگرده خونه و به نظر میرسه دیگه دل و دماغ سابق رو نداره. از به پسر دادن میخواد موو کنه به دختر کردن. یعنی فیلم به غایت دغدغه‌های معاصر داره. دوست پسرش هم که میبینه داره سرش بی کلاه میمونه میره یه پسر خوشگل و کلفت برای خودش دست و پا میکنه. آشنا شدن با دختر سکسی داستان باعث میشه پسرمون به زندگی کردن با اون فکر کنه. حتی وقتی ایده رو با دختر مطرح میکنه دختر خوشحال میشه و استقبال میکنه. من در این کانال با موضوع سینما و سرگرمی محتوا تولید میکنم. اگه به این شکل محتوا علاقه داری و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی میتونی همین الان این کار رو انجام بدی. وسایلش رو جمع میکنه و میره دست خدای مهربون برای ساختن یه زندگی تازه و دوست پسر سابقش هم با اون پسر کلفته به نظر میرسه دارن با هم اخت میشن. به هر حال زندگی ادامه داره و تو مجبوری با شرایط جدید خودتو وقف بدی. زندگی رنگی پسرم شروع میشه. خوشحال و شاد و خندان، دوباره سکسی بازی. غافل از این که دختره قراره حامله بشه، البته نه توی این پوزیشن. موضوع حامله شدن اتفاقی رخ میده ولی بی ارتباط با علایق دختره نیست و در ادامه میبینیم که استقبال میکنه. این وسط شغل دختره رو هم نشون میده که یک معلم پرتلاشه و برای پرورش کودکان میکوشه. پسر اما یه تلاطم ریزی با پارتنر قبلیش داره. توی رستوران دیدنش همان و برگشتن و یه شب باش خوابیدن همان. و اگه برات سواله که میده یا میکنه باید بگم من فیلمو دیدم، اینجا نمیتونم پخش کنم و جوابت اینه که میده. قهرمان داستان بعد از یه دادن تر و تمیز و شیک و مرتب با همون تیپ جلف میره به دیدن پدر و مادر دختره. مادر دختره بنده خدا اصلا توی باغ نیست. به پسر میگه یه چیزی بگو که تعهدت رو نشون بده. پسرم که هنوز اصلا نمیدونه با خودش چنده دوباره برمیگرده به دوست پسر سابقش. و این بازگشت به خاطر ترس از ناشناخته‌ای هست که پیش روش قرار داره. مخصوصاً با خبر حامله شدن دوست دخترش این ترس بیشتر هم میشه. ویدئوی S18 که داستان یه دختره که خیلی آتیشش تنده رو از دست نده، کاردشو میذارم این بالا. این موضوع باعث میشه که دوست پسرش فکر کنه بازگشتی در کار هست و دوست کلفت جدیدش رو دست به سر کنه.
رفیق، حالا شوخی و جدی حرفایی زدم ولی این قضیه سخته. بنده خدا رفیقمون کاملا گیج شده بین با دختر بودن یا با پسر بودن. ادامه داستان میشه عین فیلم شام آخر شهیاد قنبری، یعنی شب دوست پسرشو میاره خونه دختره، یه جورایی امید داره که جفتشونو با هم داشته باشه، ولی واقعیت اینه که این کار نمیکنه، باید تصمیمش رو بگیره. دخترم میخواد که بچه رو نگه داره و این موضوع رو به دوست پسر قهرمانمون میگه و یه جورایی کمک میخواد که من خسته شدم از این همه رفت و آمد رفیقت و نمیدونم باش چی کار کنم. قهرمان ما هم که ته فیلم تصمیمش رو میگیره که با دختره باشه و به شکل کامل از دوست پسر سابقش جدا بشه و یک رابطه استریت رو ادامه بده، ته فیلم از اینجا رونده و از اونجا مونده میشه. فیلم بدون عمیق شدن در روان قهرمان بایسکشوالمون و حتی مطرح کردن دلایل این سردرگمی که نه در گذشته ژنتیکی این آدم توضیحش میده و نه در تأثیرات اجتماعی و حتی تبلیغات، فقط به عنوان کردن یک موضوع کاملا جدید که مسئله هویت جنسی هست میپردازه و با حال دادن منتقدین جای خوبی برای خودش بین فیلم‌های سرشناس 2023 پیدا میکنه. در کل پاساژ فیلم متوسطی میمونه ولی ارزش وقتت رو داره، فقط برای One Night Stand.